آره یه کاریش میکنم. نه بابا، نوبت به این کار نمیرسه. ببینید یه چند روزی به هم مهلت بدین، گفتم که جورش میکنم. آره درست میشه. ممنونم. چی شده؟ اتفاق بدی افتاده؟ آره یعنی نه، یعنی آره، ولی چیز مهمی نیست. نمیخوای به من چیزی بگی؟ نه چیز خاصی نیست. خیلی خوب، بشین. راستش تو خانواده ما رسم نیست که زنا رو تو مسائل مالی دخالت بدن. ولی میتونین که بگین. ممکنه نتونم مشکلتون رو حل کنم، ولی فکر کنم حداقل با گفتنش کمی سبکتر میشین. آره درسته. میدونی راستش بابا به خاطر کاراش از بانک وام گرفته بود، چون اصلا کاراش خوب پیش نمیرفت. واماشو من پرداخت میکردم، ولی یه چند ماهی هست که نتونستم پرداختشون کنم. به هر حال بابا میگه که خونه دوممون رو میفروشه و وام رو پرداخت میکنه. ولی تو که خوب میدونی خریدن دوباره اون خونه خیلی سخته. اونم خونه‌ای که بابا با کلی سختی و تلاش بالاخره تونست بخرتش. من نمیخوام که اونجا رو بفروشه. من به بابا گفتم که به یه طریقی جورش میکنم، ولی تو حساب من بیشتر از 300,000 تا نیست. خب وام بانک چقدره؟ 3 میلیون و به غیر از بهرش. به هر حال با چند تا از دوستام حرف زدم، ولی تو که میدونی تو این دور زمونه کی آخه کمکت میکنه. میخوای من با مامانم حرف بزنم؟ نه روبا، این کار اصلا درست نیست. شاهین این کجا شیب داره؟ هر وقت پول جور شد پول مامان منو پس میدی. نه روبا، من اینجوری معذب میشم. معذب نباش شاهین، قبول کن دیگه لطفاً.